به نام خالق یکتا، با عرض سلام و احترام مجدد خدمت شما دوستداران زبان انگلیسی. در خدمت شما هستیم با توضیح فارسی یکی دیگر از یونیت های کتاب تاپناش 3B، این بار درس 9 از این کتاب. گرامر این درس راجع به non-count noun that represent abstract ideas هستش. خب باز دوباره میریم سراغ مفهوم اصلی این گرامر. ببینید گرامر راجع به یک سری کلمات نان کاونت هستش، غیر قابل شمارش، که یک سری ابسترکت ایدیا ها رو برای ما مشخص میکنه. حالا ابسترکت ایدیا چیه؟ من خدمت شما عرض میکنم. ببینید ما کلماتی رو در زبان انگلیسی ممکنه داشته باشیم یا در زبان فارسی و یا هر زبان دیگری. این کلمات یک مفهوم در واقع غیر فیزیکی دارند، مفهوم انتزاعی و غیر فیزیکی دارند که قابل لمس برای من نیستن. ما اینها رو میگیم کلماتی که حالت ابسترکت به خودشون میگیرن، یعنی ابسترکت ایدیا ها رو میتونن انتقال بدن. به عنوان مثال حالا کتاب و گرامر اینجا اومده برای ما نشون داده که به چه صورت میتونیم از این کلمات استفاده کنیم و چیا هستن و چه نوع رفتاری ما میبایستی با این کلمات داشته باشیم. یعنی گاهن ممکنه من این کلمات رو در جملاتی بیان کنم، اما باید مواظب باشم ببینم آیا قبل از این کلمه من مثلا میتونم از کلمه‌ای مثل the استفاده کنم یا بعدش میتونم از فعلی مثل are استفاده کنم یا نه. Nouns that represent abstract ideas are always non-count nouns. کتاب را هم خودش اومده گفته. Education is an important issue. ببینید کتاب گفته تحصیل یه مسئله مهمیه. خب تحصیل نه قابل درک واسه، ببینید نه قابل لمس واسه من، نه اینکه در واقع من میتونم اون رو به صورت فیزیکی قابل درک برای من. ببینید education یک موجودی هست که من نمیتونم اون رو بهش در واقع لمسش کنم، یا اینکه بگم زبره، یا اینکه بگم نرمه، یا اینکه بگم خشکه، یا هر چیز دیگه. مفهوم انتزاعیه، یعنی در واقع اصلا برای من قابل لمس و قابل درک فیزیکی نیستش، اما معنا مفهوم خودش رو داره. مثل ایژوکیشن کلمات زیادی هستن، مثلا اینفورمیشن. شما اینجا اینفورمیشن رو میبینید، اینفورمیشن یعنی اطلاعات رو من نمیتونم بگم من یه سری اینفورمیشن دارم، مثلا اینفورمیشن من زبرن، اینفورمیشن من خوشمزه هستن، مثلا اینفورمیشن من مثلا بوی به خصوصی میدن. نه، اینها در واقع کلماتی هستن که من این صفات رو نمیتونم براشون در نظر بگیرم، پس اینا ابسترکت های من هستن. حالا رفتار من با این کلمات میبایستی به این صورت باشه که یک، قبل از این کلمات حرف یا کلمه the به هیچ عنوان نمیتونه استفاده بشه و بعد از اونها فعل همیشه میبایستی به صورت ساده قرار بگیره. اگر فعل به صورت جمع قرار گرفت یعنی که کار اشتباهه. در ضمن این کلمات به هیچ عنوان قابل جمع بستن نیستن، یعنی من نمیتونم با اضافه کردن حرف اس اونا رو به کلمات جمع تبدیل کنم. ببینید کتاب گفته not the education is an important issue، این در واقع جمله غلطه، the نمیتونه اینجا بیاد. یا اینکه بگم educations are an important issue، باز اشتباهه. فقط میتونم بگم education خالص، فقط خودش، فعل مفرد is an important issue. ببینید کل داستان گرامر همینی که خدمتتون عرض کردم، فقط هنر من در این هستش که کلماتی مثل education رو در متن بتونم تشخیص بدم. حالا اینجا یه سری مثال هم کتاب واسه ما آورده که ابسترکت ایدیا هستن، مثل advice، crime، education، health، information، investment، justice، news و حالا میبینید امثال هم که اینها تماما حالتهایی هستن که نه کلمه the قبلشون میاد، نه فعل جمع میگیرن و نه قابل جمع بسته شدن هستن. یا مثال بعدی کتاب گفته the news about politics is always interesting. ممکنه یکی بگه این نیوز خب اس داره، این اسش واسه خود در واقع کلمه است، اس جمع نیست. پس اگر من گفتم the news about the politics is always interesting، مفهوم کاملا غلطه. و یا اینکه بگم the news about politics are always interesting، این هم باز غلط هستش. ببینید اما من از این the news خودم چرا ایرادی نگرفتم، اینجا the news رو آورده.
چرا این ایراد نداره؟ ستاره زده. ببینیم پایین چی گفته. The word news is always singular. همیشه خودش چیه؟ مفرده. اسمش هم گفتیم مال خودشه. When it refers to a report in the press, on radio, TV or the internet, it's commonly referred to as the news. پس استثناء اینجا دیگه گرفته در این حالت خاصی که ریفر میکنه به ریپورتی حالا که در واقع رادیو یا تیوی یا هر جای دیگه. پس من اینجا به اون دی رو که آوردم در واقع شاخص کردم و شناس کردم اون در واقع نیوز راجبی چی هستش. اینجا آوردن دی اشکالی نداره، اما خیلی خیلی کم پیش میاد این مبحث. به سراغ تمرینات این قسمت میریم. چند تمرین کتاب من داده، گفته حدس بزن که اینا جواب درستش چی. خب من دیگه نیازی به حدس زدن ندارم چون کاملا مفهوم و موضوع رو درک کردم، پس با قطعیت اینا رو حل میکنم. Our advice یا advices اصلا گفتیم وجود خارجی نداره اینجا، یعنی قابل جمع شدن نیستن این کلمات. Our advice پس to you فعل هم گفتیم فعل جمع نمیتونیم بیاریم، فعل مفرد is to avoid discussing politics. یا اینکه poverty ده نداره که poverty was، هیچ وقت فعل جمع نمیاریم was the topic of the international conference و مثالای امثال هم که باز اینجا شما میتونید اونها رو ببینید. یا اینکه در قسمت B اومده یک متن رو من داده و گفته اگر غلط هایی رو میبینید بیایید این غلط ها رو تصحیح کنید. مثلا اینجا informations رو نوشته که گفتیم information درسته، اسم جمع نباید بدیم. یا اینکه فعل من اینجا news رو با در واقع R آورده که میبایستی فعل مفرد باشه، is باشه. یا با اینجا به صورت helps رو به صورت جمع باز آورده که فقط باید help رو بنویسیم. یا advices are که این گفتیم اشتباهه، بعد بگیم advice is. و در واقع حالا مشکلاتی که اینجا شما میبینید توی این متن و در اونجا رو در واقع خط کشیده جایی که غلط بوده و درستش رو همونجا نوشته. خب اگر که موافق باشید ما سری هم به قسمت دوم گرامر بزنیم که متن در واقع این مبحث هم خیلی جالب هستش و در این حال خیلی راحت و ساده. Verbs followed by objects and infinitives. یه سری از افعال هستن که اینجا کتاب من گفته در واقع با object و infinitive در واقع همراه هستن. خب یعنی چی؟ بیشتر میخواییم در این مطلب. Certain verbs can be followed by infinitives, but some verbs must be followed by an object before an infinitive. ببین گفته که یک سری از افعال هستن که مستقیما بعدش میتونم من از infinitive یا مصدر استفاده کنم. مثلا قبلا گفتیم to به اضافه base form of the verb دیگه. و یا اینکه یه سری از کلمات هستن که بعدشون یه سری از افعال هستن که بعدشون object قرار میگیره و infinitive بعدش میاد. با عنوان مثال The newspaper reminded all 18 years old to vote. ببینید اینجا object رو آورده اول، بعد مصدر آورده. خب حالا فعلی که در واقع کلید هست اینجا برای من چیه؟ فعلی که من کمک میکنه من بدونم چطور تصمیم بگیرم چیه؟ این ریمایند هستش. این ریمایندد هستش که من میگه تو اول بعد object رو بیاری، بعد در واقع infinitive یا مصدر رو بیاری. مثال بعدی We urged them to write letters against the death penalty. We urged them. ببینید باز به صورت اینجا حالا ضمیره در واقع مفعولی آوردم و بعدش مصدر رو اینجا میتونم ببینم. پس تا اینجا نتیجه گرفتیم که بعضی از افعال هستن که followed directly by an infinitive، مستقیما با مصدر میان و هیچ مشکلی هم نداره. بعضی از افعال هستن که followed by an object before an infinitive، بعدش در واقع بعد از اون فعل شما بایستی object مفعول بیاری، بعدش infinitive رو میتونی اضافه کنی. خب اما چند تا اینجا مثال ها رو هم میبینید. این فعل های این خیلی مهم است که ما بتونیم این فعل ها رو در واقع
مشخص کنیم و تا حدود زیادی اینا رو حفظ کنیم واسه خودمون که بشناسیمشون که کدوم یکی از در واقع این افعال در کدوم گروه قرار میگیره. خب چند تا مثال هم کتاب زده اینجا، میتونیم با هم دیگه مرور کنیم. The newspaper advised all voters to register early for the next election. ببینید از چه حالتی استفاده کرده؟ مشخصه. اول all voters رو ورده، object رو ورده در واقع کامل، to register بعد اومده infinity رو استفاده کرده. Did you remind your daughter to complete her voter registration card؟ ببینید اینجا باز حالت سوالی کرده اما همون قالب دستوری رو باز می‌بینیم که حفظ کرده اینجا. یا مثال 4 رو ببینید. Our teacher always encourages students to study. هیچ وقت نمیتونم بگم our teacher always encourages to study مثلا students. این اشتباهه. اول بگم encourages students to study. ببینید نکته ظریف اینجاست. encourages students to study. نمیتونم بگم encourages to study students مثلا. این جمله کاملا غلط خواهد بود. و حالا مثال بعدی رو هم که باز در تصویر شما میتونید مشاهده کنید. بسیار عالی، ما در اینجا به پایان مبحث گرامر در این درس رسیدیم. انشالله با درس 10 آخرین درس در واقع از این کتاب در خدمت شما خواهیم بود. تا اون لحظه خدایا رو نگهدارتون باشه.